سلام بچه‌ها، چطورید؟ از همین اول ویدیو واقعا عذرخواهی میکنم. یک ماه غیبت داشتم و دلیلش همونطور که میبینید معلومه. دیزاین عوض کردیم، از نارلیفا گرفته تا گیم لایت باکس، دیزاین پی سی و کلی تغییرات خفن که در آینده خواهید دیدش. یک ماه صبر کردم، از ارزشش داشت. دیگه از گوشی ما خلاص شدیم و جای گوشی من دارم از کانون DSLR استفاده میکنم که کیفیت و کوالیتی کار رو بسیار افزایش میده. بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. خب بچه‌ها، امروز اومدیم با آموزش ساخت الگاتو لایت. شرکت الگاتو تولید کننده لوازم استریمینگ بیشتر که الگاتو لایت هم میشه گفت به تازگی عرضه کرده نورهایی که از سافت باکس کوچکتر اما پوینت های بسیار مثبتی داره نسبت به سافت باکس. سافت باکس چیه؟ همونطور که میدونید یا شاید هم نمیدونید، توی آتلیه ازش استفاده میشه و معمولا داخلشون اونه که ارزون قیمت ترن یکم لامپ کم مصرف استفاده شده. لامپای کم مصرف هم حرارتش بسیار به صورت برخورد میکنه و کلی آدم اذیت میشه. اما الگاتو لایت این شکلی نیست. جای لامپ کم مصرف داخلش LED های SMD استفاده شده که با برق 12 ولت کار میکنه. نورهای بسیار خوبی داره. من قبلا نور گوشیمو استفاده میکردم موقعی که میذاشتم برای فیلم برداری. فلش گوشیام روشن میکردم که بسیار چشام اذیت میکرد و حتی موقعی که مثلا 1 ساعت اینو رکورد داشتم واقعا چشام پر اشک میشد و خیلی اذیت میشدم. و خب وجود این نورها کیفیت بسیار خوبی به من ارائه میده. اگه شما DSLR یا اینجور دوربینای حرفه‌ای ندارید، برای شروع کارتون حتما نور خوبی داشته باشید و ان شاءالله بعدن که ارتقا دادین کلی هم به کارتون میاد و کارتون جلو میندازه. خیلی صحبت کردم، بریم بدون معطلی ادامه ویدیو رو ببینیم. خب بچه‌ها، یک سری وسایل نیاز داره که الان بهتون میگم برای ساختش. اول از همه شما میتونید از پایه‌های مونوپد استفاده کنید. مونوپدها اگه دقت کنید زیرشون یک رزوه‌ای داره. رزوه همون مثل مهره است که توش پیچ میشه قرار داد. یک سری رزوه داره که روی سپایه قرار میگیره. شما میتونید از این محصولی که توی دیسکریپشن براتون گذاشتم استفاده کنید. راحت میتونید اینا رو به هم وصل کنید، کار سختی نداره. یک درل فقط نیاز دارید. و دوم این که نیاز به نورهای SMD، پاور 12 ولت و یک دکمه آن و آف. لینک تمام محصولات توی دیسکریپشن هست. چیزی جا بیفته توی دیسکریپشن می‌نویسم، حتما مطالعه کنید. بریم بدون معطلی سراغ ادامه ویدیو. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. بریم ادامهش.
خب بچه‌ها خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. چیزی جا افتاده باشه حتما تو دیسکریپشن نوشتم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. نظرتون رو راجع به این تغییرات حتما بنویسید توی کامنت ها و بگید که آیا اینکه دو نما کردم ویدیو رو کار اوکی بوده، یعنی خسته نمیشید موقعی که آموزش دارید میبینید؟ اگه خسته میشید راه حلتون رو بگید، حتما نظرتون رو همش رو میخونن، برام خیلی مهمه. اینستاگرام من که این بالا میاد حتما دنبال کنید، تمام اخبار و اطلاعاتی که راجع به ویدیوام میذارم و توی اونجا حتما اطلاع رسانی میکنم، حتما دنبال کنید. و همچنین یک سری ویدیوهای شورت قراره توی اینستاگراممون بذاریم که کاملا کاربردی و به دردتون میخوره. حتما منو توی شبکه‌های مجازی که این پای میاد دنبال کنید. دوستتون دارم. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. لایک حتما بکنید، ما رو به دوستاتون معرفی بکنید. تا یک ویدیوی دیگه، فعلا پیس.